مسئله 266. این مسئله میگه که یک قسمتی از مکانیزم صندلی ماشین رو داریم. توی این مکانیزم یک نیروی 4 نیوتنی داره وارد میشه به این عضو و یک گشت داور 300 نیوتن میلیمتری. میگه که نقطه اثر این نیروی 4 نیوتنی رو روی محور وای پیدا بکنید، به صورتی که این نیروی 4 نیوتنی معادل این مجموعه نیرو گشت داور باشه. برای این کار میایم اول نیروی 4 نیوتنی رو منتقل میکنیم به نقطه O، به این نقطه، به این شکل، تا ببینیم که گشت داوری که نیروی 4 نیوتنی داره چقدر است. خب اول میایم نیروی 4 نیوتنی رو تجزیهش میکنیم روی محورهای افقی و عمودی. این زاویه هم 15 درجه هست، پس محور افقیش میشه 4 تا کوسینوس 15 و محور عمودی میشه 4 تا سینوس 15. گشت داورش رو حول نقطه O میگیریم، میشود m برابر با 4 تا کوسینوس 15 ضرب در بازوش هم که از 40 میلیمتر منهای با این 4 تا کوسینوس از این طرف حول نقطه O گشت داور ایجاد میکنه، اون 4 تا سینوس برعکس ایجاد میکنه، پس منهای با 4 تا سینوس 15 ضرب در بازوش رو هم داریم 10 میلیمتر ضرب در 10 میلیمتر مساوی میشه با 144 ممیز 2 دهم. خب این به این معنی هست که اگر ما این نیروی 4 نیوتنی رو به نقطه O منتقل بکنیم، گشت داوری با این جهت به مقدار 144 ممیز 2 دهم نیوتن میلیمتری وارد میشه. خب توی نقطه O ما یک گشت داور 300 نیوتن میلیمتری هم داریم، یعنی اگر بیایم و 300 رو منهای با 144 ممیز 2 دهم بکنیم، 300 منهای 144 ممیز 2 دهم برابر با 155.8 دهم نیوتن میلیمتر توی نقطه او گشت داور پیدا میکنیم. پس اگر نیروی F رو به نقطه O منتقل بکنیم، ما یک نیروی 4 نیوتنی داریم و یک گشت داوری به مقدار 155.8. خب حالا بایستی روی محور وای این نیرو رو بیاریمش پایین، یعنی نقطه ای رو پیدا بکنیم که وقتی نیروی 4 نیوتنی رو بهش وارد میکنیم، گشت داوری که ایجاد میکنه معادل همین 155.8 دهمی باشه. خب برای این منظور وقتی نیروی 4 رو توی این نقطه، این فاصله الان به مقدار وای مجهول هست، این نیروی 4 رو وقتی تجزیهش بکنیم به محور افقی و عمودی، روی محور افقی 4 تا کوسینوس 15 درجه رو داریم. محور عمودیش که مؤلفه عمودیش که از نقطه O میگذره و هیچ گشت داوری رو نخواهد داشت، مؤلفه افقیش تنها گشت داور داره و مقدار گشت داورش رو بایستی برابر با 155.8 دهم قرار بدیم. پس من می‌نویسم 155.8 دهم، یعنی گشت داوری که بایستی این نیروی 4 نیوتنی ایجاد بکنه مساوی است با 4 تا کوسینوس 15 درجه ضرب در بازوش که هست وای، و مقدار وای رو از این رابطه میتونم به دست بیارم. وای میشه 155.8 دهم تقسیم بر 4 ضرب در کوسینوس 15. مقدارش رو حساب کنم، 155.8 دهم تقسیم بر 4 ضرب در کوسینوس 15. مقدارش میشه 40 ممیز 3 دهم میلی متر. یعنی نیروی 4 نیوتنی رو بایستی بیارم توی نقطه 40 ممیز 3 دهم میلیمتری تا معادل این سیستم نیروکوب روی این قطعه باشه.